آیا باری فکر کردید که در تاریخ انسانیت احتمال انسانی به شما عیناً مانند وجود داشتن از 100 چند فایز است؟ برای 100% جواب دادنتان باید از حضرت آدم شروع کرده تا زمان ما میلیاردها انسان را پیش نظر بیارید. از این رو میگویند که انسانها جفت آفریده شدند. حتی میگویند که در دنیا هر شخص دوگانی که دارد که هم دیگر را نمیشناسند، یعنی خیلی با هم مانندند. البته از لحاظ سیما وقتی بختیار در پایتخت به دنیا آمد کسی نمیدانست که دوگانی که او رفعت شکیب 1 سال پیش در شهر دیگر تولد شده است. خلاصه گپ بختیار و رفعت مثل دو پنگوین به همدیگر مانند بودند، ولی بجز مانندی ظاهری دیگر هیچ چیز مشترک نداشتند. آنها در دنیای تماما فرق کننده به دنیا آمده بودند. هیچ کس گفته نمیتواند که دو نفری به هم مانند در همه کار مانند باشد. آخر مانند بودن اصل آن را داشته نمیتواند. ممدو به رفعت زنگ زده نمیتوانم، در بیمارخانه است. نه ینگا، در بیمارخانه نیست. در کجا است؟ در آفیس؟ نه، در آفیس نیست. نباشد در کجا است؟ چقدر شما از رئیستون بیخبر هستید؟ شما چگونه کار میکنید؟ رفعت در کجا است؟ جواب دید. ینگا جان، آقای رفعت آخرین بار با شما یک جایه بود، ما نمیدونیم. بعد از اون غیب زد است و پرسیدنی آمدیم. چی؟ رفعت از همون وقت غیب زد؟ از همون وقت با وی دیگر در علاقه شده نتوانستیم. مایلش من رفته از پدرم میپرسم. شما هم باز در همه جا آوازه نکنید. از رفعت اگه اون خبر شد به نزد من بیایید، فقط به من. فهمیدید؟ امر کنید ینگا. اکا پدرمون رو یافتیم. چرا گپ‌های بیهوده میگویی؟ اگر به بختیار یگان چه شود تا به ینگای عزیزه شویم، به دختری اتکین است. یگان کس با چشم بر نگاه کردن نمیتواند. خدایا با من صبر بده. پیشتر رو. بخیر است دخترم، یگان گپ شد؟ چی شده نشد تو گپ میزنی پدر؟ رفعت در کجا است؟ با وی چیکار کردی؟ آرام شو دخترم، گذشته شین. من یگان کار نکردم دخترم، به تو وعده دادم به وی اصلا دست نمیرسانم، چون که تو را از دست دادنی نیستم. نباشد رفعت در کجا است؟ من از کجا دانم دخترم؟ جای شوهرت را از من میپرسی؟ در حقیقت نمیدونی؟ نمیدانم گفتم کو، از کجا دانم؟ تو معلومات نداشته باشی هم در کجا بودنی رفعت رو میدونی. دانستنت در کار. دخترم نمیدانم. در عالم مافیا میگفتگیتون به اجازت تو حتی یک پرنده پر هم نمیزند. همین خیل. لیکن نباشد شوهرم رو پیدا کن. دخترک زیبایی من، به خاطر تو جانی او را بخشیدم. باز مرا به وی پاسبان تعیین نکن التماس. رفعت رو بیو پدر، التماس. میلش دخترم، تو غمگین نشو، من او را میابم. تو حاضر به خانه رو. ترکم لبکه زن فوت بیاید.
مبور کرده. توحید؟ ایوه سگ گربه بوده است. باز تشکر انتظاری. شما بخیر. ببخشید شما از همین اویله هستید؟ بله. لیکن بعد تو چی؟ نه من شما رو در این جایها هیچ ندیده بودم، برای همین پرسیدم. چون که نبودم. در نبودن من رئیس محله شده ای تو؟ با امک حکمت چی میشوید؟ دخترش. دخترش. نام من عمر. شما بخیر. تو کی هستی؟ کی هستی میگویم؟ من رمضان هستم. رفیقی اکی بختیار هستم. همراه امکی حکمت کار میکنم. با شما در تلفن هم صحبت شده بودیم. خوش آمدید. مرحمت. گفزن عمر. پدر من سعیدم رو یافتم. نقل کن. کمتر پیش با خواهر بختیار شناس شدم. دختری خیلی عجیب. با واسطه او داخل اویله شده میتوانم. آفرین. تا با پا راست ایستادنم این کار را حل کن. وقتی که من با پا راست ایستادم همه‌اش را به خاک یکسان میکنم. با امر شما. نازنین.
падар акам дар куҷост? برای آنکه تو فهمی با فکرت باید یگان توی ما غیب زنیم. боз сар накунед. падар акам дар куҷост гуфтам. گم شد، غیب زده است، اما تو بر این ترک کردن نرفت. بی ادب. набошад духтар ягонатон нуран дар куҷост? нуран дар беморхона. чаро ба апам ягон гап не шуд? не, ягон чиз нест, ҳама хуб аст. Шодибек ярадор аст, дар назди вай барои нигоҳбин истодааст. ба акаи шодибек чӣ шуд? тир хурд. тир хӯрд? лекин ягон чиз нашудааст. хубанд, ҳардуяшон беҳад хубанд. парво накун. бе ин ҳам ғайб задани акаи Бахтиёро мо ба онҳо нагуфтем. خانم باز با پدرتون اینقدر دعوا نکنید. اماکی حکمت به این هم امروز بسیار روزی وزنی میگذارد. تو با من در مسئله پدرم عقل نشان میدهی. استغفرالله. رفیقی اکای بختیار هستم کو از همون سبب. اکام در کجاست؟ نمیدونم. رفیقش نیستی مگر برای چی نمیدونی؟ یگان کس نمیدوند. اکای بختیار تماما گم شد. اکا طاهر در کجا بودی؟ با پدرت بودی؟ طاهر جان این بسیار مهم است. چیزی که دانی نویس مایلش. این چی گفتنی گپ؟ در کجایی رفت؟ در کجایی؟ خانم من تا حاضر پدرتون تنها نماند گفته انتظار شدم. با جستجوی اکای بختیار میبرایم من. شما با پدرتون نگاه بین کنید. با کجا؟ یک جای است که در آنجا بودن اکایتون شبهه دارم. انتظار شما من هم می آیم. لیکن بسیار خطرناک است. گمشدگی اکای من است. من نگاه کرده به شما خبر دهم. با تو من هم می آیم گفتم. مایلا شما میدونید. کمتر سراسیمه کار هستید به فکرم. چی گفتی تو؟ نه یکم چیز نگفتم. نباشد تو کارو تمام کن. من در پایان انتظار می شوم. مایلش خیریت آمده توانستی؟ همه ریختگی نه وقت تمام کردم. با همین می رویم؟ نه در راه من این را در پرتو می پرتیم. رفتیم. در رو نپوشیدی؟ ها بله یک داشته است. به من نگر فؤاد. از تو یک چیز میپرسم. هرگز به فریب دادنم کوشش نکن. عاقبتش وزنین میشود. به شما جوابی نادرست دادم که معنای این کار کردن خودم را دارد. رفت از بینمان گم شده است. این کار به تو یگان علاقه ندارد؟ نه اکای ایتکنم اصلا. با اون چیزهایی که شما مرا من نموده چیکار دارم؟ زمینی که شما رخصت ندهید به آسمانش حتی من نمی نگرم. نقص فؤاد نقص. چشم و گوش تو هم کشاده باشد. درباره رفت یگان چیز شنوی یا بینی در حال به من خبر ده. البته اکم شما امر کنید. با اجازت شما من روم. اکایتکی این بختیار یک رفیق داشت که تیر خوردگی
وای رو یک زیارت کنیم بلکه یگان چیز میدونستید. درست میگویی ترکم. در کدام بیمارخانه باشد انیق کن. پگاه رفته یک بینیم. خواب شده سکه. بیا ما هم رویم. به رفت زنگ زده نمیتوانم. او کجا گم شد؟ یا اینکه پدرت یگان کار کرد؟ من جایش رو میدونم. باید کمی استراحت کند. حاضر در کجا است؟ گفته نمیتوانم لطیفه خانم. به من به کسی نگوی گفت. دخترم تو پسری مرا از من میگویزونی. رفت در کجاست؟ میبخشید لطیفه خانم. گفته نمیتوانم. لیکن این خدرش از حد زیاد نباشد. وقتی این زن رو به خانه آوردن باید فکر میکردید لطیفه خانم. به خانه زنی اویلادار زنی دویم رو آوردن زیاد نیو. اینش زیاد شد. نه دخترم نه. تو تا جانی مرا یا از رفت رو نگیری آرام نمیگردی ها؟ داروهایتون رو بیارم. لطیفه خانم آروم شوید. فشارتون باز بلند نشود. بیایید شما شنونم. بیایید. خدای بزرگ. نه دخترم نه. به تو یگان چی نگفت؟ تو در کجا بودنش را نمیدونی؟ نمیدونم لطیفه خانم. دخترم رفت از حجره تو نمیبراید. لیکن برای چی خبرها رو به عزیزه میدهد؟ چرا این آدم رو صاحبی کرده نمیتوانی؟ خودت را کمتر قیمت فروش. با فکرم عزیزه دروغ میگوید. چقدر دروغ میگوید دخترم؟ من فهمیدگیم را فهمیدم. تو بغل رفت میدروی، لیکن وای عزیزه با قلبش میدروید. خیلی غیب زد. یگان کس در کجا بودنش را نمیداند. خواهرش هم به فکر مکم گم شده است گفته آمده است. فؤاد رو پیدا کن. رفته پنهانی خانه‌اش رو بین. این فؤاد شیطان در کجا چی کار کردنش معلوم نیست. از نیرنگ های او احتیاط باش. با امر شما پدر. برای چی با اینجا آمدیم؟ صاحب این خانه با اکد یک مشکل دارد. ممکن که وای دزدیده باشد اکد رو. اکای من با کسی سر و کار ندارد. نباشد وای آدم با اکد سر و کار دارد گوییم. خیر میلش با درون میداریم. نه این خیلی هم نه. اینها آدمانی خطرناک. تو اینجا انتظار شو. من در اومده میبرایم زود. میلش لیکن زود بیا. اگر در 15 دقیقه نیومدی با پلیس خبر میدهم. میلش تو هم با دقت باش. خیر زود باش. با این آدم دستگیر شدیم. باید یک کس خبر نیافته حل میکردن این کار رو. فؤاد در داخل خانه هم آدم مونده است. دیگران خبر نیافته کارش را حل کنند.
تو؟ باز همین تو چی ما رو میپایی؟ در نزد خونه دیدنت هم تصادف نبوده است. تماما تصادف. چی خیلی تصادف؟ وعده میدی هم بعد نقل میکنم. وعده. چی شد؟ اکام در درونم؟ اکاتون در درون نیست. در اومدنم رو فهمیدم. بیا چی رفتنم گپ رو شد؟ در کن. بیا زودتر. آنها کیستن؟ رفتیم. راه گرد. نه نکن پدر وای رو گذار نکن نه باز چی گپ شده ابله؟ بیدار شوی کلادم. آقای رفت ای خیز کنی؟ بختیار رو آقای رفت دزدیده است. کشت وای رو کشت. مرده ها آدم دزدیده نمیتوانند انیل. یک خواب است این تمام. مرده ها میگوریزند اکا آقای رفت بختیار رو دزدیده کشت میگویم به تو با من باور نمیکنی. نوبت ما آمد اکا با ما بازی کرده ایستاده. بازی به تو یک بازی میکنم. انا بعد میبینی چی میشود. ای چی کاری میکنی کن لیکن آوازت رو نبرور. ها فراموش نکنم کلیدی خونه. تشکر. با تو هم زحمت دادیم. نه زحمتی چی؟ خوب که تو آمدی. یعنی چی خیل؟ وای یعنی پدرت برای اومدنت بسیار خرسند شدگیست. در نظر تو همین خیل میتوبد. اگر خرسند میشد دختر جانم گفته به آغوش میگرفت. از درون دیلش گفتگیست. خدای توبه من دخترشم نفهمیدم. تو چی خیل فهمیدی؟ من میفهمم آدم رو. از دیلش گذرانده و نگفتن هایش رو. ها همین خیل. اصلا تو برای چی خانه رو ترک کرده بودی؟ کارهایی که به تو دخل ندارد بینیت رو نخلانم. کنی فهم از درون دیلم به تو چی گفتم؟ کارهایی که به تو دخل ندارد بینیت رو نخلان گفتی. شبی خوش. امروز بهتر هستی شدی بک؟ کمی درد میکند لیکن خوبتر است. تو در نزدم هستی که نجم خواب را بسرم. خدا شفادیت شدی بک. امروز خیلی شکر زیاد. خوب هستم. خوبم. نوران خواهرت به خانه برگشت. چی خیل؟ همین خیل آمد. وقتی دیدنت میپرسی. من از وی هیچ چیز نمیپرسم. عمر تو یک چند وقت نبودی؟ میایم گفتی نآمدی؟ در کجا بودی؟ در کجا بودی؟ کار داشتم. چی کار داشتی؟ چی کار داشتی؟ با پرس و پاس میگیرید مرا. لازم شود بله. جواب ده. در کجا بودی؟ در کجا؟ فواد رو تعقیب کردم. چه خیل تعقیب کردی؟ به خونه اش در آمده همین خیل کفتکوب کردم. تو چه خیل از پیش خود کار میکنی؟ من به شما نه، با آقای رفت کار میکنم. از شما نه و از او امر میگیرم. این روشی تو روش نیست. این سر تو را بسیار نمیگرداند. تهدید میکنی؟ یا اینکه به سرم پرونده به غور میپرتایید؟ خیر تمام. چیزی که باشد
در خانه فؤاد یگان چیز یافتی؟ نه متاسفانه من با جستجوی آقای رفعت میبرایم. خیر تا بازدید. آکا او چی میگوید؟ این حالت عیناً به خوابهای تو مانند است انیل. دیدی مثل که پایهای چپه بود. خدا شفا دهد. سلامت باشه. ما نزدیکان آقای شادیبک را دیدنی بودیم. مرحمت، من از نزدیکانش. با وی کی میشوید؟ رفیق پسرم هست. پدرش حساب میشوم. در دستم کلان شد. یعنی برای من بختیار چیزی باشد شادیبک هم امان. از پسرم جدا نمیکنم. بختیار؟ نام شما چی بود؟ حکمت. و این خیلی نبود. رحمت نامی پدرت چی بود؟ حکمت. رحمت را میشناختم. آدم خوب استوار بود. نامی پدرت شکور نبود؟ شکر بوده، لیکن ما بین خودمون وی را حکمت میگفتیم. یعنی شما پدر بختیار هستید؟ شما شناسید؟ بله البته. رفیقم میشود. تیر خوردن شادیبک را شنیده گفتیم یک خبر گیریم. سلامت باشید. پدر جون، بختیار کی است؟ انا حمید. خدا شفا دهد. سلامت باشید. این جناب رفیق بختیار بوده است. شادیبک را شنیده خبرگیری آمده است. اگر یگان چیز لازم شود حتما خواهش کنید. بختیار به من برادرم می شود. تشکری زیاد. پدر جون، اکنون شما در اینجا انتظار نشوید. من هستم کن. نمی شود خیر. پدر جون بسیار خسته شدید. باز با شما یگان چیز نشود. من فکر شما رو میکنم. آقای حکمت، دخترتان درست میگوید. بسیار خسته می نمایید. اگر خواهید من شما را تا خانه‌تان برده رسانم. بسیار خوب می شود. پدر جان روید. با دختران گپ گذراندن دشوار. میدانم. فرزند که شد آب از رفتن میماند. خیر زحمت نشود بیاید رفتیم. نه چی زحمت می شود؟ می رویم. یعنی شما پدری بختیار هستید ها؟ ما هم با بختیار خیلی شد و نخورده ایم. چی خیلی؟ احوالش خوب است؟ از دیروز باز بهترک. غیب زده است. با پلیس خانه رفتیم تا 24 ساعت نگذرد یگان کار کردن نمیتوانیم گفتند. بعد از اون که با کاری فرمیش ترمخ سر کرد یک آدمی عجایب شد. در فرمایش ترمخ سر شد. من خوبم. ضرری کلان دیدیم.
شرط در طرف راست ایستا. قریب که آمدیم. انمی خونه است اکا. در همینجا زندگی میکنی بختیار؟ بله اکا. مرحمت یک چای نوشیم.